سلام آقا، من یه عکاس خیابونی هستم. از استایل سیگار کشیدنتون خوشم اومد. می‌خواستم ازتون چند تا عکس بگیرم. چی؟ نه نمیخواد بگیری آقا، نمیخواد. بی‌ناموس عکس رو میگیری تو. ول کن دیگه. چه عکس بگیری؟ سیگار بگیر اصلا نمیبینی. برو ازم بچار. این چی اصلا سیگار میکشه؟ سلام آقا، من یه عکاس کافه‌ای هستم. از استایل عاشقانه‌تون خوشم اومد. می‌خواستم اگه بشه ازتون چند تا عکس بگیرم. چی؟ نمیخواد آقا، نمیخواد. خیلی ممنون. با عکس نمیخواد. نگیر آقا. سلام، من یه عکاس حمومی هستم. از قیافه حروم لقمه‌ایتون خوشم اومد. اصلا یه بی‌ناموسی خاصی توشه که فقط باید ازتون عکس بگیرم. نه آقا نمیخواد. لط دلم نیست. حداقل بده شورتو بپوشم. سلام آقا، من یه عکاس جنگلی هستم. جان، عکاس جنگلی. از استایلتون خوشم اومد. می‌خواستم ازتون چند تا عکس بگیرم. جان، منم از استایلت خوشم اومد. بابا. فقط من عکس رو قبول ندارم. باید همون چیزی که من میخوام عکس بگیری. بله حتما. من قدم کوتاهه. باید از پایین عکس بگیری. ببین، اصلا از زیر این کنده. بیا یکم وطن، یکم بکشم. همونجا باش دیگه تکون نخور. گیر کردم دیگه، بخوابم نمیتونم تکون بخورم. اینجا دیگه اونجا نیست.